ба таври мувофиқ ҷавоб мегӯем. фаҳмидед бачаҳо? фаҳмидем қумандон. фаҳмидем қумандон. биёед ба берун меравем, каме ҳавои тоза гирем. шумо ҳам биёед бачаҳо. آنها کیستند؟ من حالا میبینم. در خانه است؟ بله در خانه. من با او چیزی نگفتم، تو رو انتظار شدم. او چی طور نقش بازید؟ عالی جناب. خیلی خوب. آنها با تو چی کار کردند؟ چی کار کردند؟ مرا هم به یاد نآوردی؟ بنشین کمی استراحت کن. محمود، این کس دراگان راتکوویچ است. به یادت آمد؟ چیزی به یادم نیست. یاد ندارم. خواهش میکنم به من کمک کنید. چیزی یاد ندارم. دیوانه میشوم. حالا همش به یادت میآید. خاطر نشو. من به تو کمک میکنم. ما آیا شناس هستیم؟ هر دو در جنگ همراه بودیم. تو یکی از سربازان دلیری من بودی. برادرم بودی. حالا هم برادرم هستی. خاطرت را گم کرده ای ولی این چیزی را تغییر نمیدهد. من کمک میکنم که همش را به یاد داری. من کوشش کرده ایستادم که خاطرت برقرار شود. من میخواهم که تو از آدمانی که تو را به این حال گرفتار کردند قصاص بگیری برادر. کی مرا گرفتار کرد؟ این را از نظر گذران. شاید به تو کمک کند که چیزی را به خاطر آری. اینها کیستند؟ آیله تو انیخترش آیله تو بودند. مادرت، پدرت، برادرانت، کودکانت. با آنها چه واقعی روی داد؟ حاضر آنها در کجایند؟ حالا نیستند. مردند در یک حمله خائنانه. ما همه آنها را از دست دادیم. کی این کار را کرد؟ ترک ها. آنها وعده دادند که به ما مستقلیت می آورند. اما غیر از کشتار دیگر چیزی به ما داده نتوانستند. همه‌شان مردند. تنها تو و همسرت و دخترت زنده ماندید و خلاص. زمین و خانه‌تان را گرفتنی شدند. وقتی که شما ندادید
روز ناگهان حمله کردند. همه را کشتند. تمام نزدیکانت در زمین کار میکردند. تو باشی با ماشین به نزد همسرت به سر زمین میرفتی، به نزد اهل اولاد. همه جا پر از دام بود، کوچه ها، راه